سلام کامه بچه‌های من، چطورین؟ ببخشید که صدای من میپیچه. من الان توی رختکن جیم هستم و هر لحظه ممکنه کسی بیاد، واسه همین مثلا اگه یه وقت وسطش قطع کردم، توپق زدم و مثل همیشه نبود، عذرخواهی منو بپذیرین. دلم میخواد که هر روز تا جایی که میتونم دیلی واسهتون آپلود کنم تا شما بتونین استفاده کنین. و من دارم نفس میزنم از 1 ساعتی که دویدم و میخوام همه جوانب و همه مدلای جذب کردن رو بهتون نشون بدم و خیلی واقعی، انگار که تو زندگی خودمین، چون دقیقا داره تو زندگی خودم هم اتفاق میفته و اون چیزی نیست جز روزمرگی و اتفاقاتی که توی روزمره میفته، اتفاقات بد، روزای بدی که ما داریم و خیلی طبیعیه که یه سری اتفاقات، حالا خدایی نکرده خیلی بد واسه بعضی آدم یه موقع بیفته، یه موقع هم اتفاقات عادی تر، دعواها مثلا، یا مثلا یه خبر بدی بشنوه آدم حالشو بگیره، حالش گرفته بشه. و من امروز یکی از اون روزاست واسه همه. این برای توییه که حالت گرفته، از روزای خوشی نداری و با خودت میگی برو بابا، جذب چیه، نمیخوامش، اصلا گوره بابای جذب و یونیورس و خدا و همه این چیزا و میخوای پشت پا بزنی به همه چی. این برای توه. خب خوش اومدیم به قسمت جدید، قسمت 3 پادکست من. اسمشو گذاشتم گوش جان، چون که دقیقا اینه اون نوش جانی که آدم میکنه، این باید به گوش جانتون بشینه. و خب گفتم دیگه من روز خوبی نداشتم و اومدم باشگاه 1 ساعت دویدم و خب سختم بود، بخاطر اینکه خیلی وقت بود که کاردیو انجام نمیدادم. یه تایمی بود که من مثلا 8 کیلومتر، نمیگم همه 8 کیلومتر رو میدویدم، ولی میرفتم 8 کیلومتر مثلا حداقل 3 یا 4 روز تو هفته میدویدم و خیلی تو روتینم بود و خیلی تو روحی هم تاثیر خوبی داشت و منیفستای خوبی انجام دادم. یعنی مثلا یهویی من یه پول، نمیگم حالا خیلی زیاد، ولی نسبت به اون موقع یه پولی رو چیز کردم، منیفست کردم. و حالا من کلا دسته‌بندی کردم که هر بار راجع به یه موضوع حرف بزنیم و حالا در این موردم صحبت میکنیم. امروز میخوایم در مورد اینکه چجوری از حال بدمون، حال بد خودمون و حتی اطرافیانمون، توی اون محیط خونمون، محیط اطرافمون که مثلا یه سری آدم حالش بده، دیدین مثلا جو خونه بده و اینا، منظورمونه استفاده کنیم در راستای مثبت، منیفست کردن، جذب کردن خودمون. میگی چجوری؟ اینطوری. ببین، واسه کیمیاگر شدن، واسه مجیشن شدن، واسه جادوگر شدن، تو باید بتونی یه ریسمان نخو، منظورم حالا ریسمان توی داستان ها، توی فری تیل ها، توی اسطوره است، بتونی ریسمان نخو تبدیل به طلا کنی. کاری که رامپلسیلسکین، یه کاراکتر خیالی، این کار انجام میده توی داستان ها و این دقیقا همون مجیشن شدنه. یعنی شما میتونی دست به هر چیزی بزنی طلا بشه. و خب این توی دنیای واقعی چجوری نمود پیدا میکنه؟ یعنی تو بتونی هم انرژی خوب و به انرژی بهتر تبدیل کنی و حالا اصلا انرژی بهتر نه، در راستای بهبود زندگی خودت استفاده کنی، و هم انرژی بدو، یعنی انرژی بد، اتفاق بدو تو انرژیشو بگیری. اصلا کاری نداری اون اتفاق چیه، تو انرژیشو میگیری. همه چیز انرژیه، تو کاری به اون نداری که اون پیرامون اون انرژی چیه، کاری نداری، کثافتاشو میزنی کنار، انرژی رو با دست برمی‌داری، تمیزش میکنی و بر اساس اون چیزی که میخوای، در راستای اون چیزی که میخوای، واسه خودت استفاده میکنی. یعنی تو باید قابلیت این رو پیدا بکنی که پالایش کنی، انرژی ها رو پالایش کنی در راستای چیزی که میخوای. همیشه نمیتونه حالا ما خوب باشه. دقیقاً این انیمیشن اینساید اوت داره توش میگه که، داره توش نشون میده آقا قرار نیست همیشه شادی اون حس غالب ما باشه. میتونه خشم باشه، میتونه غم باشه، میتونه حسادت باشه. و امروز حتی میخوایم راجع به حسادت هم صحبت بکنیم، به خاطر اینکه خیلی چیز چی میگن، رپیوتیشن و آوازه بدی در موردش هست. همش میگن وای حسادت خیلی بده. آره درسته، یه سری جا وقتی بخوای مثلا زندگی کسی رو با حسادت خراب بکنی، مسلمه که درست نیست، ولی همه این حسا واسه بقای ما توی وجود ما گذاشته شده و از همه حسامون باید استفاده کنیم و اینساید اوت اینو به بهترین شکل به نمایش گذاشته. و حالا اون
تا یه حدی، به خاطر اینکه حالا یه کارتونه و بچه‌ها میبینن و یه سری به هر حال مال دیزنیه و یه سری چیزا داره، چی میگن، restriction هایی داره، محدودیت هایی داره، بیش از یه حدی نمیتونه نشون بده. ولی خب در واقع اومده کاملا واضحا گفته که تو از همه احساساتت باید استفاده بکنی. مثلا برای مثال تو اگه یه جایی خدای نکرده داری تصادف میکنی، باید پاتو بذاری ترمز و یه اتفاق بعدی داره واسط میفته، تو نمیتونی مثلا بگی اوه من آدم شجاعیم نمیترسم، اونجوری یه آدم احمق میشی. تو باید واسه بقای خودت بجنگی و بترسی و اون ترسه باعث میشه که تو فرار بکنی از اون چیزی که چه میدونم تو جنگل دنبالت کرده، یا مثلا ترمز کنی، پاتو بذاری ترمز و تصادف نکنی. حالا شما باید یاد بگیری احساسات خودتو کنترل کنی و احساسات بقیه که قطعا روی اورا، روی چی میگن اسمش چیه خدایا، روی حاله تو تاثیر قطعا میذاره. به غیر از احساسات خودت که منفی شده آردی و ناراحتی، یه نفر دیگه هم میاد قور میزنه با دعوا میکنه، تو حتی اون رو هم که روی تو تاثیر میذاره باید کم کم یاد بگیری. یه روز اتفاق نمیفته، باید تمرینش بدی. همین الان که من دارم اینو به تو میگم، همین الان حال من خیلی جالب نیست و من دارم اینا رو بهت میگم، پس بدون که خودم هم دارم انجامش میدم. اینجوری نیست که بگم اوه من توش خیلی دیگه مثلا خفن شدم، دارم مثلا به تو یاد میدم. نه، منم دارم با تو یاد میگیرم، دارم همزمان اینی که به تو میگم و خودم هم یاد میگیرم و تمرینش میکنم. تو باید یاد بگیری که انرژی خودت به علاوه انرژی که از اطرافیان پیرامونت روی حالت تو تاثیر میذاره رو بگیری. اوکی، دقت کن، مرحله اول گرفتن انرژی. اوکی، انرژی ها رو تو تاثیر گذاشته، انرژی خودت بده، پالایشش کنی، تمیزش کنی. این قوله چراغ جادو هست، یعنی اون چراغ علایالدین که کثیفه میگیره تمیزش میکنه. کی اون قوله چراغ جادو میاد بیرون؟ موقعی که میگیره اون کثیفیای خاک روی اون چراغو تمیز میکنه، پالایشش میکنه و بعد قوله چراغ جادو میاد بیرون، میگه بگو چی میخوای از من. پس تو در وهله اول باید بپذیری. پذیرش مهمترین چیز زندگی توه. حس خوب، حس بد، خیانت اگه اتفاق افتاده، دعوایی شده، هرچی شده، تو نباید بگی وای نه اتفاق نیفتاده و بخوای بهش فکر نکنی. ببینی let go کردن، رها کردن اصلا به معنی نادیده گرفتن و اینکه چی میگن مثلا اون خاکستر رو زیر فرش قایم کردن نیست. تو باید اینو یاد بگیری که مثلا ببینم چجوری بگمش، قبولش کنی، بگی که اوکی این اتفاق توی زندگی من، توی روز من افتاد. امروز یکی اعصاب منو خراب کرد و یا یه نفر توی زندگی من گند زد، هر چیزی که هست، از کوچیکترینش، اشل کوچیکش که توی روز میتونه اتفاق بیفته، یه اعصاب خوردی کوچیک بگیر تا یه اتفاق بزرگ. تو باید در وهله اول بپذیری و این پذیرش هم درسته، طول میکشه. اینجوری نیست که خودت انتظار داشته باشی که همین الان من باید حالم خوب شه، همین الان دیگه همه چی باید درست شه. دقیقاً دیشب داشتم به دوستم میگفتم ببین از خودت انتظار بیخود و بیجا نداشته باش. بیخود و بیجهت نگو که من الان باید حالم خوب شه. تو به خودت باید حق بدی. توی سختی بودی. ببخشید ما اینتراپت شدیم، مجبور شدم یه بریک کوچیک بگیرم. داشتم در مورد این حرف می‌زدم که کلاً نباید خودتو مجبور کنی که از حال بد در بیای. باید به خودت زمان بدی، به خودت حق بدی. نمیگم باید بمونی توی افسردگی غرق بشی، چون این خودش یه مقوله جداست که کلاً آدم دیگه هرچی بیفته توی افسردگی غرق تر میشه و اون اصلا خوب نیست. ولی باید به خودت حداقل چند روز زمان بدی. یعنی من میگم که همیشه میگم بابا اصلا ناراحتی گریه هاتو بکن، بعد اشکاتو پاک کن، بلند شو. اینطوری اولش باید بپذیری که حالا اون چیز اعصابتو خورد کرده، ناراحتت کرده، بذاری بگذره، خودش بگذره و اصلا پوشش نکنی، خودتو مجبور نکنی و بعد اون انرژی درون تو میمونه in a good way. یعنی مثلا بر نمیداری انرژی رو بگیری کشش بدی، هی بخوای چی میگن، هی بخوای مثلا فشارش بدی، قایمش کنی، هی بدترش کنی. اون فقط برای ضربه زدن به تو و داغون کردن تو میشه.
و اینکه دیگه حالا تو اون انرژی رو درونت داری، اینکه بخوای چجوری ازش استفاده کنی و کاملا دیگه خودت تصمیم میگیری. تو یه انرژی زیادی درونت هست، میتونی حالا ازش به عنوان خشم و نفرت استفاده کنی، یا میتونی همونو بگی که دقیقاً همونطوری که توی قسمت‌های قبلی اشاره کردم که چجوری منیفست کنی، دقیقاً دوباره توجهتو بذاری رو چیزایی که دوست داری. مثلا الان من که رفته بودم روی تردمیل داشتم میدویدم، آره مثلا چیز داشتم، خشم داشتم، هرس داشتم، حتی گاهی میخواستم گریه کنم، ولی داشتم آهنگایی که دوست داشتم گوش میکردم و زور میزدم میدویدم و اینجوری بودم که آره ایول مثلا، و به همه اون چیزایی که دلم میخواست داشته باشم فکر میکردم، یعنی احساس میکردم که آردی دارمشون، نه اینکه آره من اینو میخوام اینجوری. نه خب نگاه، از این نگاه باید تو نگاه کنی، انگار که مثلا تو از دوربین آینده خودت داری نگاه میکنی که الان در حال حاضر این اتفاق already افتاده. خب این خیلی مهمه و تو داری انگار مثلا خاطراتتو نگاه میکنی و من اون مدلی داشتم به خاطراتم، به خواسته هم نگاه میکردم. حالا هر چیزی که هست داشتم به اون لحظه با اون خشمی که داشتم، دقیقاً توی قسمت اول گفتم ما با حس بد هم میتونیم جذب انجام بدیم، چون اون حس خیلی شدیده. حتی خشم و حسادت شدیدترین حسایی که میتونی تجربه کنی و خیلی سریعتر حتی تو رو به قاصد میرسونه. و یه موقع دیدی مثلا عصبانی یا استرس داری، میگی وای نکنه اینجوری بشه، نکنه مثلا امتحانمو گند بزنم فلان، اون ترس تو به خاطر اینکه انقدر شدیده واسه همون اتفاق میفته و تو جذبش کردی، به خاطر اینکه خیلی حس بزرگیه، خیلی حس زیادیه و ما دست کمش میگیریم و نمیدونیم که چقدر قدرت زیادی درون ما اون لحظه جمع شده. پس چی شد؟ اول پذیرش، خودمون آروم میکنیم، دیگه پالایشش کردیم، میدونیم که اون انرژی درونمون هست، دیگه نیوتراله، یعنی خنثی‌ست، میتونه مثبت بشه میتونه منفی بشه و بعد همه اینا میتونه توی چند دقیقه حتی اتفاق بیفته. حالا من دارم مرحله به مرحله میگم، من خودم همین الان داشتم براتون مثال بارز، مثال عینی خودمو میگفتم دیگه. اون لحظه اینجوری بودم که خشم داشتم ولی دیدم که ندارم حال میکنم، دارم اون لحظه مثلا با آهنگ وایب میکنم و گفتم موزیک خیلی تاثیر داره و حرکت، ورزش، دیگه هیچی دیگه، همینجوری مطمئنم که جذبم داره میشینه. و در مورد حسادت میخواستم بگم آخرین نکته، حسادت خیلی خوبه از این نظر که شما رو به آدم بهتری تبدیل میکنه، اگه که نخواد به کسی ضربه بزنه، اگه که نخواد زندگی کسی رو خراب بکنه، اگه حسادت شما نخواد انرژی بدی بشه توی زندگی کسی دیگه. یعنی مثلا نخواین زندگیشو خراب کنین، خب بالاخره انرژی دیگه، چشم زدن از همون حسادت میاد، از انرژی بد. حالا نمیتونم زبونم گره اسمشو بذارم بد، انرژی میتونم بگم مثلا نادرست، انرژی که نباید اون لحظه اونجا باشه. آره شما اونطوری خلل ایجاد میکنی تو انرژی طرف مقابل و انرژی رو انرژی میشه، انگار مثلا خط رو خط میشه و زندگی طرف مثلا چه میدونم چشم میخوره، مثلا یه اتفاقی واسش میفته. چه زدن از اینجا میاد. حالا داشتم میگفتم شما حسادت که میکنین، مثلا برای مثال زندگی یکی رو میبینین، مثلا میگین که مثلا فلانی انقدر پول داره من ندارم انقدر درآمد، یا مثلا زندگی طرف خوبه، مثلا چه شوهر خوبی داره، چه زن خوبی داره، چه دوست پسر خوبی داره واسش خرج میکنه، دوست پسر من برام خرج نمیکنه، یا مثلا من چرا هیچ عشقی تو زندگیم نیست. میدونی حالا هر چیزی که میتونه باشه، اصلا خودتو نباید اینجا چیز کنی، بگی که وای من عجب آدم بدیم، چرا من حسادت میکنم. اشکال نداره، تو یا آدمی و اشکال نداره تو حسادت کنی، تو فقط باید حواست باشه که نذاری اون انرژی بخواد زندگی طرفون داغون کنه. خب تو باید اون لحظه پاکسازی کنی اون انرژی رو، میتونی هوپونوپونو کنی، بگی که I'm sorry, please forgive me, I love you, thank you. به فارسیش میشه منو ببخش، نه واسه متاسفم، لطفا منو ببخش، دوست دارم، متشکرم. خب اینجوری میتونی وقتی میگی حداقل اون انرژی نادرست رو از زندگی اون برداری. خب اینو پاکسازی کنی، یا هر مدل پاکسازی دیگه که بلدی. حالا بعدها در مورد پاکسازی هم کلی صحبت میکنیم، ولی به خودت حق بدی، اشکال نداره. تو اون لحظه احساس ضعف کردی، احساس غم کردی، هر چی حالا کم بوده اون چیزا احساس کردی تو زندگیت، همین مهمه که تو نخوای اون انرژی رو پوش کنی، بگی نه من آدم خوبیم، من که حسادت نمی‌کنم، حسادت چیه فلان. اینجوری بدتره، اینجوری خیلی بدتره، هم تو زندگی طرف هم تو زندگی تو تاثیر میذاره. تو چیکار میکنی؟ تو اونو میپذیری،
همونطوری که بهت یاد دادم اون انرژی رو پالایش میکنی، قبولش میکنی، اوکی من میخوام این چیزو، منم میخوام اون چیزو داشته باشم. و ببین من یه طرز فکری از بچگی داشتم که حالا شاید بزرگتر شدم یه مقدار کمتر شده توم. به هر حال آدم بزرگا یه ذره خراب میشن کلشون چیز میشه، باد برمیداره، از اون دنیای بچگونه میام بیرون. اینجوری بودم که هر موقع یه چیز خوبی توی بقیه میدیدم میگفتم که ایول مثلا چقدر خوبه و فلان، خوشحال میشدم. درسته که حسادت میکردم و حسادت مثبتی بود، میدونم که حسادت بود، بهش آگاهم که اون حسادت بود، ولی حسادت خوب. میگفتم ایول منم میرم میخرمش، منم اینو خواهم داشت، فلانی مثلا دوست پسر خوبی داره منم خواهم داشت، فلانی مثلا یه فلان چیزو کادو گرفته منم خواهم داشت، پس منم میتونم دیگه. ببین قشنگ باید به خودت اینو بگی که خب وقتی فلانی تونسته it's obvious، مشخصا وقتی اون شخص تونسته چرا تو نتونی؟ تو چه فرقی با اون میکنی؟ از نظر انرژتیکلی ما آدما همه یکیم و هممون یه آگاهیم دیگه، حالا فقط بدنمون فرق میکنه. درسته ممکنه تو الان بگی که نه من فرق میکنم، من میدونم مثل اون نمیشم، مثلا ما نمیتونیم مثل جورجینا دوست دختر رونالدو باشیم یا هرچی. چرا میتونی؟ تو میتونی هر چیزی که میخوای باشی. چی داشتم میگفتم؟ آره بچه بودم اینجوری بودم، گفتم منم میتونم داشته باشم و خیلی حس خوبی بهم میداد و واقعا به دستش میآوردم بعد این مدت. و دیشب همسرم داشت بهم میگفتش که داشتیم یه فیلم میدیدیم، یه سریال میدیدیم که کاراکترش خیلی سیریش بود که به خواستش برسه و اینجوری بود که این مثل توئه، تو هر جوری بخوای یعنی هر جوری که بشه به هر دری میزنی تا به اون خواستت برسی. و دیدم که راست میگه. و این حتما این نیست که خیلی تلاش میکنم، درسته یه موقع خیلی تلاش میکنم و خیلی چیزا نیاز به تلاش هم داره، اینجوری نیست که بشینی هیچ کار نکنی، ولی یه موقع ها آدم دلش میخواد هیچ کاری نکنه و اون اتفاق خوبه بیفته. بهش میگن effortless، بدون هیچ تلاشی، بدون هیچ تلاشی یا بدون هیچ زحمت زیادی. و تو میتونی این کار بکنی. قانون جذب منیفست کردن دقیقاً همینه. و دقیقاً باید بشیم مثل همون بچگیای من و اون طرز فکر من که خب آقا اوکی من دارم حسادت میکنم فلانی چیزو داره، ای ولمش کردم چقدر خوب، مثلا منم پس میتونم داشته باشم. اینو بدون مطمئن باش وقتی یه نفر یه چیزی رو تونسته داشته باشه هر جای دنیا که باشه تو هم میتونی داشته باشی. هیچ فرقی نداره، هیچ منافاتی نداره با اون مدلی که تو داری زندگی میکنی، با لایف استایلت، با جایی که زندگی میکنی، با خانوادت. تو بخوای میتونی به دستش بیاری. دیگه ختم کلام. امیدوارم که پادکست امروزم دوست داشته باشین. حتما بهم فیدبک بدین. کلی دوستتون دارم. تا پادکست بعدی، گوشه جان.